سلام، آفاق امیریان هستم. به کانال یوتیوب ما خوش اومدید. توی این کانال با ویدیوهای آموزشی همراه شما خواهیم بود. لطفاً این کانال رو سابسکرایب کنید تا از آموزش‌های ما عقب نمونید. این جلسه براتون آموزش روز کلاسیک رو در نظر گرفتیم. وسایل مورد نیاز برای روز کلاسیک: روبان با عرض 4 سانتی متر، روبان با عرض 25 میلی متر، نوار گاترین برای ساق پیچی، سوزن و نخ، قیچی، پرچم در هر مدلی که در دسترس شما بود، سیمچین، فندک، متر، یه مقدار پنبه و چسب حرارتی. همینطور یک ساقه نیاز دارید برای اینکه گلتون رو بخواین روش سوار بکنید. یه دونه کارت، حالت مثل کارت ویزیت، به طول 7 سانتی متر آماده می کنید. به خاطر که اندازه های ما یکسان در بیاد، از این وسیله میتونید استفاده بکنید. دورش بپیچید. تعداد گلبرگ بستگی داره به سایز گل. ممکنه شما یک ردیفه بخواید، ممکنه 2 ردیفه بخواید و ممکنه هم هست یک گل کامل که 4 ردیف باشه. از این قسمت قیچی کنید. قسمت‌های گوشه رو هلال کنید. به سمتی که هلال روبان هست، حلقه روبان بوده، از همون سمت شعله فندک رو بکشید تا یه مقدار گلبرگ‌ها خودش رو جمع بکنه. اولین گلبرگ رو بگیرید داخل دستتون. این غنچه ترین گلی هست که ما داریم در حال آماده سازیش هستیم. نحوه قرارگیری گلبرگ ها: اولین گلبرگ داخل دستتون 2 سانتی متر بیاین جلوتر. سوزن تهگردتون رو به صورت عمود بر افق دومین گلبرگ باز 2 سانتی متر فاصله، سومین گلبرگ، تا 6 گلبرگ پیش برید. این میشه غنچه ترین گلبرگی که وسط گل قرار میگیره و این هم آخرین گلبرگ. همه اینا با 2 سانتی متر فاصله انجام میشه. اولین گلبرگ میره زیر آخرین گلبرگ. فاصله که اینجا هست باز باید با 2 سانتی متر باشه. همه اینا 1-2 سانتی متر با هم فاصله داره. بقیه ردیف های گل به همین صورت آماده میشه. با نخ و سوزن پایین این قسمت ها دوخت میشه و چینکش میشه. یه مقدار گلبرگ‌ها رو بکشید تا فرم بگیره. بقیه گلبرگ‌ها رو من آماده کردم. اولین با 6 تا، دومی با 7 گلبرگ، سومین با
8 الی 9 تا گلبرگ و آخرین ردیف ما که بزرگترین گلبرگ هست با 10 تا. پس بین 6 تا بین 10 گلبرگاتون رو به همین صورت آماده و طبقه بندی کنید. بریم برای مونتاژ. یه دسته پرچم رو انتخاب میکنیم. سیم ساقه رو میذاریم وسط و توسط نوار گاترین اون رو ثابت میکنیم. کوچکترین گلبرگ رو من داخل میکنم. توسط چسب حرارتی این قسمت باید چسبیده بشه. سعی کنید که پرچم کاملا بره بیفته پایین. توسط چسب حرارتی این قسمت باید چسبیده بشه. دومین ردیف داخل قرار میگیره و باز توسط چسب حرارتی کاملا ثابت میشه. کاملا همتراز همدیگه باشه. میتونید تا همینجا گل خودتون رو تمام بکنید. باز چسب حرارتی زده میشه قسمت زیر. به اندازه کافی نخی رو که چینکش کردید میکشید. و آخرین ردیف گلبرگتون. این گل میتونه از اولین گلبرگ شروع بشه به دومین گلبرگ ختم بشه و همینطور میتونه 4 ردیفه یا 3 ردیفه بشه. برای کاسبرگ این گل نیاز داریم به روبان با عرض 25 میلیمتر 5 سانتی متر کوتاه کنید. به صورت اوری حرکت کنید و قیچی بزنید. با استفاده از شعله فندک اون رو یه مقدار جمع بکنید. از هر دو سو. از وسط خم کنید. یه مقدار سر کاسبرگ‌ها رو فرم تیز و پژمرده شده بهش بدید. 5 عدد نیاز دارید. با استفاده از چسب حرارتی زیر گلبرگ، زیر گلتون اونها رو میچسبونید. ممکنه 5 تا 6 عدد و یا ممکنه 7 عدد نیاز داشته باشید. یه مقدار پنبه برمی‌دارید، باریکش کنید و انتهای گل برای برجسته سازی انتهای گلتون بپیچید. بعضی از کاسبرگ‌ها رو چسب بزنید و به سمت بالا هدایت کنید. با استفاده از نوار گاترین روی اون رو پوشش بدید.
امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. سابسکرایب کانال ما رو فراموش نکنید. برای ما توی کامنت ها نظر خودتون رو بنویسید و ذکر کنید که چه آموزشی رو برای شما قرار بدیم.